به نام یاد خدا خوش آمدید به دوره آموزشی فیلمنت. در این دوره ما یک پراجکت را می سازیم که در او تیکت سیستم را می سازیم که یک یوزر و یا هم ادمین بتونه یک تیکت را جور کنه و را اساین کنه به ایجنت. خب در این لکچر می پراجکت ما را کرییت میکنیم و فیلمنت را بالایش انستال میکنیم. اگر شما در داکومنتیشن لاراول بیاین ما میتونیم از این طریقه و یا از طریقی که گلوبالی ما لاراول انستال کرده باشیم میتونیم که لاراول انستال کنیم. ما میم از قسمت گلوبالی ما قبلا لاراول انستال کردیم، فقط توسط لاراول نیو و بعد از اون نام پراجکتم لاراول انستال میکنم. میم در ترمینال شما اگر از CMD و یا هم پاورشل استفاده میکنین مشکل نیست. اگر شما از لاراول هرد استفاده میکنین داخل دایرکتری لاراول هرد برین که قبلا رفتیم و بعد از اون نوشته کنین لاراول نیو و بعد از او نام پراجکت ما که چی هست؟ نام پراجکت ما هست تیکت سیستم و بعد از او انتر میکنیم. خب اینجا گفته کدام استارت کت میخواین، ما هیچ استارت کت را نمیخوایم به خاطر یونیت تستینگش هم چیز را کار نداریم و همچنان به خاطر رپوزیتوری هم نو میگیریم و بعد از او شروع میکنه بر انستال کردن پراجکت لاراول ما. خب در قسمت از ما پرسان کرده که کدام دیتابیس استفاده میکنیم. ما SQL استفاده میکنیم و میگه که آیا میخوایم میگریشن کنیم. بر فعلا میگیم که نه، چون که ما تا هنوز دیتابیس خود ست نکردیم. خب حالا پراجکت ما انستال شد. من داخل پراجکت ما میرم که توسط CD و بعد از اون نام پراجکت ما که تیکت سیستم هست و انتر میکنم. حالا ببینین پراجکت ما چی شد؟ انستال شد. خب حالا میایم پراجکت ما را در VS Code باز میکنیم. خب پراجکت ما باز شد. حالا میایم env فایل ما رو باز میکنیم و میبینیم در قسمت کانفیگریشن خود دیتابیس ما که MySQL و پورتش هم درست است و تیکت سیستم و روت و پاسورد هم نداره که ما DB انجین آن کردیم یعنی استارت است. فقط میایم چی میکنم؟ PHP Artisan Migrate ران میکنم. PHP Artisan و Migrate. حالا ببینید میگه که این خود دیتابیس وجود نداره، آیا میخواین کرییتش کنین؟ من میگم یس. ببینید دیتابیس ما کرییت شد و تیبل های ما هم آمد. خب اگر ما در تیبل پلاس برام براتون نشون بدین ببینید تمام تیبل های ما اینجا چی شده؟ مایگریت شده. خب در قدم بعدی چی میکنیم که فیلمنت انستال میکنیم. به خاطر انستال کردن فیلمنت میایم در داکومنتیشن فیلمنت و از این قسمت میتونم که من فیلمنت انستال کنم. در قسمت انستالیشنش میرم ببینید به خاطر انستال کردن فیلمنت اول از کامپوزر استفاده میکنیم به خاطر انستال کردنش و بعد از اون منتظر میباشیم که تا این انستال شود. خب فیلمنت انستال شد. حالا باید یک پنل بسازیم که توسط PHP Artisan Filament Install پنل میتونیم یک پنل بسازم و بعد از او میگه که نام پنل چی باشه. میگم نامش ادمین باشه و میخوایم میگه رپوزیتوری خود فیلمنت اینجا گفته لایک میخوایم بکنیم. ما میگم نخیر و بعد از او چی میکنیم که یک یوزر کرییت میکنیم که با خود پنل ادمین بتونیم توسط از یوزر لاگین شیم. خب نام یوزر چی باشه؟ مثلا نامش ادمین میمونم، ایمیلش admin@me.com و پاسوردش ما پاسورد میمونم و بعد از او یوزر ما کرییت شد. حالا ما میتونیم که پراجکت خود باز کنیم. اگر شما لاراول هرد استفاده میکنین شما میتونید توسط نام پراجکتی که کرییت کردین و بعد از او دات تست بتونین پراجکتتون باز کنین که من نوشته میکنم که ticket system dot test. ببینین بر ما پراجکت ما رو باز میکنه. اگر من برم /admin ببینین بر من صفحه لاگین هم میاره که من میتونم لاگین شم توسط admin@me.com و اینجا میام پاسورد نوشته میکنم و ساین کلیک میکنیم. ببینین ما به سیستم خود ساین شدیم. اگر شما از لاراول هرد استفاده نمیکنید شما میتونید که PHP Artisan سرور ران کنین و توسط پورت کامپیوترتان بتونین که داشبورد اکسس کنین.